یه کاریکاتوریست یه دفعه نگاه شما رو به یه پدیده عوض میکنه، یه گرافیست یه دفعه نگاه شما رو عوض میکنه، یه نقاش یه دفعه نگاه شما رو عوض میکنه، یه عکاس یه دفعه نگاه شما رو عوض میکنه، یه فیلم ساز، مستند سازی، یه جور فیلم سینمایی سازی، جور دیگه. هنرمندها قبل از اینکه هنر داشته باشن، بیان کنن، به تصویر بکشن، ترسیم بکنن، هنر دارن در زاویه دید متفاوتی که انتخاب میکنن. همین روضه هایی که شما ازش لذت میبرید به شما یه زاویه دید داده، میگه از این زاویه نگاه کن، لذا اشک میریزی، لذت میبری. روضه خونه ها، مداح ها، اونایی که شعرهای خیلی قشنگی میگن، دیدید بعضی وقتا چه زاویه دیدی دارن به این صحنه ها و چه زاویه های دید قشنگی هست که هنوز به کار گرفته نشده. ما چقدر وابسته ایم به هنر، برای اینکه تغییر دید یا دید درست پیدا کنیم. و خیلی مهمه هنرمندا از چه زاویه‌ای مسائل رو میبینن. زیبایی از اونجا تولید میشه. اتفاقا اون چیزی که موجب میشه یه هنرمند قدرتمند بشه در انتقال نگاه خودش به دیگران، خود همون نگاهه. گاهی خود اون نگاه طرف رو هنرمند میکنه. شما نگاهتون به حضرت سکینه سلام الله علیها چجوریه؟ دیدید در بین دختر بچه ها بعضی از دختر بچه ها اینجوری هن، خیلی با نشاطن، خیلی سر زبون دارن، خیلی صادقانه و صریح ولو اطرافیان برنجن حرفشون رو میزنن و خیلی پرسشگرن و خیلی بیتابن، نمیتونن حرفی رو نگه دارن، زود حرفشون رو بیرون میریزن. اینا مایه نشاط هر جلسه‌ای هستن، تو هر مهمانی هستن، خیلی صمیمانه بدون که شر بپا کنن موجب شلوغی جلسن. حضرت سکینه سلام الله علیها همون کسیه که تا امام حسین از کنار نهر علقمه اومد صدا زد عین عمی العباس، عمو عباس کجاست؟ حضرت سکینه همون کسیه که امام حسین میخواست بره صدا زد بابا بیا پایین. اینقدر به نظر من بزرگترها لب میگزیدن که سکینه این رو نگوده، جگر بابا رو آتش نزن. رفت صریحا گفت بابا میشه اول ما رو ببری مدینه بعد بری میدان. سکینه همون کسیه که اومد سراغ عمه‌اش زینب، عمه این بدن کیه داری باهاش حرف میزنی؟ سکینه همون کسیه که یه جوری با بابا حرف زد، حلقوم بریده حسین شروع کرد سکینه رو جواب دادن. این دختر رو نمیشه جواب داد. سکینه یه دختر شیطون بانشات فعال. کی سکینه دیگه ازش خبری نشد. در طول راه این نشاطش رو ادامه داد. اینقدر این دختر رو تازیانه زدن آرومش کردن. این دختر بانشات رو اولاش زنهای حرم پنهانش میکردن، نامردها نبینن، متوجه این دختر بچه بانشات نشن. فکر میکنم از اون وقتی که رقیه 3 ساله از گوشه خرابه رفت، چون خیلی کمک میکرد به نگهداری بچه ها، دیگه کسی سکینه رو بانشات ندید. نگاه شما به حضرت سکینه چگونه است؟ اون دختر با نشاطی که ساکتش میکنن، افسردش میکنن. من اطلاعات جدیدی به شما ندادم ولی اینا رو کنار هم دیگه میگذاری، میگه ها بله درسته. این هنرمندا چه فرصت هایی دارن به خدا، چجوری میتونن نگاه آدم ها رو باش بازی کنن. کارشون اینه دیگه، اگه بخوان بتونن خودشون از یه نگاه صحیحی برخوردار باشن،
بعد خدا هنرش رو بهشون بده، نگاه من و شما رو میتونن تغییر بدن. هنوز کربلا جا داره ازش حکایت جدید بیان بشه، هنوز عاشورا جا داره ازش تصاویر جدید ارائه بشه.